سلام عزیزای گل، امید است که جور صحت سلامت باشید. امروز میخوایم که بریتان طرز پیزا درست کردن در خانه یاد بتونم که چطور میتونید برای خود پیزا درست کنید. نگاه بریتان خمیر میکنم. خمیر که از خب کار خاصی نداره. میتونید مایه خمیر بگیرید. مایه خمیر پودر هم است و یک رقم مایه خمیر که من استفاده میکنم مثل از تر هم است، میتونید پیدا کنید از مارکت ها. دیگه ما به اندازه 2 تا پیزا میخوایم خمیر کنم. دیگه این خمیر خوب به هم میزنم و خوب سعی که به هم خورد. باز بر 1-2 ساعت میمانم که خوب سعی جوش بکنه. بعد از دیگه باز بریتان میگم مواد لازم از چی مواد استفاده میکنید. البته باید خمیر خوب سعی به هم بزنید و خوب سعی بپوشانید با پلاستیک و که باد داخلش جای نکنه و خمیرتان زود میرسه. خب دوستای عزیز، خمیر پیزای ما آماده شده. دیگه حالا ما میخوایم بریتان پیزا جور کنم. موادایی که پیزا باید پرتم پیاز است. گرچه پیاز که بعضی پیاز سرخ میپرتم و پیاز سفید میندازم. دیگه موادایی که میپرتم، هر کس میتونه هر چیز خودشان از دل خود پرته. از ما این مرج است یا یالاپنا میگه، یم که سمارق است یا مقارچ، یم تونمایی است، دیگه یم که زیتون است. اینا رو ما میپرتم. دیگه از پنیر مخصوص برای پیزا است که استفاده میشه. میتونید از مارکت اینا بخرید. یعنی رقم پاکت است در شاپینگ ها، میتونید از دکان ها بخرید. دیگه من خودم از کچوپی استفاده میکنم. گرچه سوس مخصوص پیزا هم هست ولی خوشمزه تر میایم. از تومات باینجان استفاده میکنم، باینجان رومی. دیگه بریتان حالا میخوایم که آماده کنم پیزا را. به خاطر که اگر میخواید که زیر پیزایتان نگیره، یک کمکی روغن میپرتید. دیگه دستمال ما از فرشش ندارم که دستمال تمیز است. کمک پخش میکنید زیر مخصوص برای پیزا است این ظرف ها. خب یم از این حالا دست خود باید بشورم. به خاطر که ششتم بازم ولی باز خاطر که دست دادیم در کامره و باید دست ما تمیز باشه. حالا میخوایم که بریتان خمیر آماده بسازم که چی رقمی میتونید، یعنی دستای خمیری که کده بدم یک گوله کده بدم، خمیرم رسیده. دیگه این رقمی که بخواید که آماده کده بانید در داخل از ظرفک ها، یعنی بسیار راحت میتونید پخش کنید.
دیگه لایک کنید، سابسکرایب یادتون نرود تا ویدیوهای بعدی. یک شمع سلایس کردیم. دوستا وقتی که پیزا جور میکنید کوشش کنید که وقتی که پیزا جور میکنید یعنی که اموسوس شکم پرتید. ببینید ما وقتی که پیزا را رقمی میکنم هم نانش خوب پخته است، همین که پیزا موادش لیز نمیخوره از نان. بعضی پیزاها هست که جور میکنه وقتی پیزا را که بالا میکنه یعنی یک توتیش کلش میریزه و او پیزا نه خوشمزه است و نه خوبش است. میتونید در خانه از این پیزاها خودتان برای خود جور کنید. دیگه زای گل تا ویدیوی بعدی.